دوستای گلم سلام، حالتون چطوره؟ امشب اومدم منطقه 1 تهران و میخوام با هم بریم و یه مرکز خرید خفن و لوکسو که به روف گاردن خفن و فودکورت بزرگش حسابی معروفه سر بزنیم. تو این مرکز خرید کلی جنسای لوکس و برنده و تا دلتون بخواد پاتوق بچه پولداره تهرانه که واسه خرید و خوشگذرونی اینجا میان. حالا هوای این مرکز خرید به خاطر روف گاردن خوشگلش خیلی جذابه. با من همراه باشین که امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت ببرین. راستی من این ویدیو رو براتون پنجشنبه 16 آبان ماه ضبط کردم. اینجا اطلس مال تهران یکی از جدیدترین و مدرن‌ترین مراکز خرید کنار پارک نیاورانه. من اول از همه شما رو آوردم به فودکورت اینجا و خواستم فضای شلوغ و باحالش رو بهتون نشون بدم. زیربنای اینجا تقریباً 140,000 متر مربعه. اطلس مال نیاوران تو 19 طبقه ساخته شده که از این 19 طبقه 4 طبقهش تجاری، 1 طبقه فودکورت و 6 طبقهش پارکینگه. بقیهش هم به واحدهای اداری اختصاص داده شده.
امیدوارم که تا این لحظه از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تا انتها با من همراه باشین، چون مطمئنم که از این ویدیو لذت میبرین. خوشحال میشم که از من و کانالم حمایت کنین، چون با کلی عشق و انرژی براتون ویدیو ضبط میکنم. منتظر حمایت های گرمتون هستم. دیگه وقتی هم ازتون نمیگیره، فقط 1 ثانیه زمان میبرید که سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. و خیلی هم دوست دارم که بدونم از نظر شما باحال‌ترین و بهترین مرکز خرید تهران کدومه. حتما اسمشو تو کامنت ها برام بنویسین. آدرس دقیق اطلس مال اگه بخوام براتون بگم، خیابون پاسداران، ضلع جنوبی پارک نیاورانه. شما میتونید از بزرگراه شهید بابایی، بزرگراه صدر، بزرگراه امام علی و بزرگراه شهید سیاد شیرازی به این مرکز خرید بیاین. اگر می‌خواستین با مترو به اینجا بیاین، باید تو ایستگاه نوبنیاد از قطار پیاده شین.
هم که خب دیگه میدونید دیگه، از اونجایی هم که این مرکز خرید تو شمال شهر تهرانه، قیمتش به نسبت یه خورده بالاه، اما اجناس لوکسی داره. مثلا اینجوری مبل باشه، یه سوستر اینجا ما کفش بوده شد.